نه امیدی که بر آن خوش کنم دل، نه پیغامی نه پیک آشنایی، نه در چشمی نگاه فتنه سازی، نه آهنگ پر از موج صدایی. ز شهر نور و عشق و درد و ظلمت، سحرگاهی زنی دامن کشان رفت. پریشان مرغ ره گم کرده ای بود، که زار و خسته سوی آشیان رفت. کجا کس در قفایش اشک غم ریخت، کجا کس با زبانش آشنا بود. ندانستند این بیگانه مردم، که بانگ او طنین ناله ها بود. به چشمی خیره شد شاید بیابد، نهانگاه امید و آرزو را. دریغا آن دو چشم آتش افروز، به دامان گناه افکند او را. به او جز از هوس چیزی نگفتند، در او جز جلوه ظاهر ندیدند. به هر جا رفت در گوشش سرودند، که زن را بهر عشرت آفریدند. شبی در دامنی افتاد و نالید، مرو بگذار در این واپسین دم. ز دیدارت دلم سیراب گردد، شبه پنهان شد و در خورد بر هم. چرا امید بر عشقی عبث بست، چرا در بستر آغوش او خفت. چرا راز دل دیوانه اش را، به گوش عاشقی بیگانه خو گفت. چرا او شبنمی پاکیزه‌ای بود، که در دام گل خورشید افتاد. سحرگاهی چو خورشیدش برآمد، به کام تشنه‌اش لغزید و جان داد. به جامی باده شورافکنی بود، که در عشق لبانی تشنه می سوخت. چو می آمد ز ره پیمان نوشی، به قلب جام از شادی می افروخت. شبی ناگه سرآمد انتظارش، لبش در کام سوزانی هوس ریخت. چرا آن مرد بر جانش غضب کرد، چرا بر ذره های جامش آویخت. کنون این او و این خاموشی سرد، نه پیغامی نه پیک آشنایی، نه در چشمی نگاه فتنه سازی، نه آهنگ پر از موج صدایی.